چهاردهمین روز بهمن ماه برابر با سوم فوریه سال 846 خورشیدی برابر با 1468 میلادی، در گذشت یوهان گوتنبرگ، دانشمند آلمانی و مخترع ماشین چاپ که در آلمان متولد شد، اما پس از چندی به استراسبورگ فرانسه رفت و به کارهای فنی و صنعتی پرداخت. تا عصر گوتنبرگ کتاب‌ها با صرف وقت فراوان و زحمت بسیار با دست نوشته و نسخه برداری می‌شد و در نتیجه کتاب هم کمیاب بود و هم گران قیمت. از این رو گوتنبرگ تمام توان خود را در راه تکمیل نقشه خود برای عملی ساختن فن چاپ مصروف داشت و پس از یافتن فلز مورد نظر و مرکب مناسب، ماشین چاپ سنگی و سپس سربی را اختراع کرد و گام مهمی را در راه ثبت، انتشار و ترویج علوم و معارف برداشته و آغازگر عصر نوین انتشار متون متفاوت شد. سال 1260 خورشیدی برابر با 1882 میلادی، آغاز استفاده از فلز مس به عنوان بهترین رسانای جریان برق. مس یکی از عناصر جدول تناوبی است که نشان آن Cu و عدد اتمی آن 29 می باشد. مس فلز نسبتاً قرمز رنگی است که از خاصیت هدایت الکتریکی و حرارتی بسیار بالایی برخوردار است و در بین فلزات خالص تنها نقره خاصیت هدایت الکتریکیش در حرارت اتاق از مس بیشتر است. مس علاوه بر اینکه در سنگهای معدنی گوناگون وجود دارد، به حالت فلز نیز یافت می شود و چون مقدار بسیار زیادی از این فلز در قبرس استخراج می شد، رومیان آن را آس کوپریوم می نامیدند. بعدها این واژه به فرم ساده تر کوپریوم در آمد و در نهایت در زبان انگلیسی به لغت کاپر تبدیل شد. سال 1346 خورشیدی برابر با 1968 میلادی، انتخاب یاسر عرفات به رهبری سازمان آزادی بخش فلسطین. محمد عبدالرؤوف یاسر، معروف به یاسر عرفات، مبارز فلسطینی و رئیس سازمان آزادی بخش فلسطین در بیت المقدس به دنیا آمد و جنبش فتح را بنیان نهاد. عرفات در جریان جنگ شش روزه در کنار ارتشهای عربی علیه رژیم اسرائیل جنگید و بالاخره در 1968 به ریاست سازمان آزادی بخش فلسطین موسوم به صاف متشکل از 8 گروه چریکی مسلح رسید. یاسر عرفات پس از آنکه تعداد زیادی از نیروهایش به دست ارتش اردن در داخل آن کشور کشته شدند، برای حفظ جان ده‌ها هزار فلسطینی رویه همزیستی مسالمت‌آمیز را در پیش گرفت و با وساطت برخی رهبران دول عربی با پادشاه اردن ملک حسین کنار آمد. حاصل تلاش عرفات برای بازپسگیری اراضی اشغال شده فلسطین در نهایت به انعقاد قرارداد صلح با اسرائیل انجامید.